من چند تا تمرین توی اینترنت پیدا کردم. باز هم زیاده، یعنی بخواید سرچ بکنید کافی فقط سرچ کنید که پایتون پرکتیس، یه عالمه لینک میاره براتون که بخواید کار بکنید یا مثلا تمرین مختلفی رو ببینید و حتی اگزمپلاش هست. چند تا تمرین رو تحلیل میکنم و حلاش توضیح میدم. ساده ترینش یه چالش پیدا کردم که حالا خیلی ساده است. خب از همین سوال اولش بریم. خب از اینجا یه برنامه بنویسید که پیدا کنه همه عددهایی که بخش پذیرن به حرف ولی ضریبی از 5 نیستن، بین در واقع 2000 و 3200 هن که جفت خودشون هم شامل در واقع این رنج میشن، both included. و اعدادم که میگه در نهایت به دست آورد به صورت کاما سپرید، یعنی با کاما جدا شده، اینو بیاد توی یک خط پشت سر هم پرینت بکن. خب اینجا ارور سینتکسی داریم. میبینیم که خیلی شیک اینجوری آورده، با هم جدا کرد و دونه دونه همه آیتم ها رو آورده تا 3199 هم دقیقا آورده که عدد دیگه به یه رندوم از توش بکشیم. مثلا این میگیم که این تقسیم بر 7 عدد سعی میده، عدد اعشار نمیده، از باقی ماندهش در واقع صفره. تقسیم بر 5 چند میده؟ اعشار میده، پس به 5 بخش پذیر نیست. با همین سادگی میبینیم که داره چاپ. بریم سراغ تمرین بعدی. خب فاکتوری دنبال عددیه که در واقع یه فرمولی داره. فرمولش هم در واقع هر عدد بلو عدد قبلیش میشه. خونه اول این در واقع دنبال یکه، خونه دوم یکه، یک بلو یک میشه، بلو میشه 2. نه ببخشید، از یک تا چیز ضرب میشه، یک ضرب در یک. من فیبوناچی رو داشتم میگفتم. فاکتوریال 0 1 قرار داده این، فاکتوریال 1 هم 1، حالا 2 میشه 1 ضرب در 2، فاکتوریال 3 این 3 فاکتوریال میشه 1 ضرب در 2 ضرب در 3 میشه 6، فاکتوریال 4 میشه 1 ضرب در 2 ضرب در 3 ضرب در 4، این در واقع میشه 24. اینجوری الی آخر میره. حالا سوال چی گفته؟ write a program which can compute the factorial of given number، یعنی هر عددی رو میدیم بتونه در واقع فاکتوریالش رو چاپ بکنه، در واقع بتونه اینا رو به ترتیب پرینت بکنه. بریم روی خود فانکشنش. تا بازگشتی یعنی چی؟ تا بازگشتی میگه هر فانکشن میتونه خودش رو دوباره کال بکنه. یعنی اگه توی ساخت فاکتوریال نکنید، خب وقتی ما میخوایم فاکتوریال 4 رو حساب کنیم نیاز داریم فاکتوریال 3 رو داشته باشیم. اگه ما فاکتوریال 3 رو حساب کنیم نیاز داریم فاکتوریال 2 رو هم داشته باشیم و هر مرحله وابسته به مرحله قبلی خودش که ساختارش در واقع تکرار میشه. توی تابع بازگشت ما چیزی مثل استک. حالا ساختار داده‌ایه، کامپیوتر استک، مثلا سایت استک ورفلا از همینجا در واقع اسمش گرفته شده. یه ساختار در واقع مجازی داره، این چیزی مثل فیزیکال نیست که در واقع استک مثل بشقابای روی همه. آخرین بشقابی که میذاریم اولین بشقابی که برمیداریم دیگه. یه اولین بشقابی که میذاریم آخرین بشقابی که برمیداریم. یه عالم بشقاب رو هم باشه در واقع ما از بالای بالا بشقابا رو برمیداریم دیگه. استک یعنی همچین ساختاری داره. حالا بر بحث فاکتوریه
در واقع میاد تابع بازگشتی استفاده میکنه. برای اینکه من اینو بخوام کاملتر توضیح بدم بهتره که اینو بریم توی ویژوال وی اس کد ببینیم که کد رو تریس کنیم و ببینیم. دیباگ کردن واسه مرحله به مرحله در واقع ببینیم کدام داره چیکار میکنه. خب اینجا باز دارم سر چیزه ایگرگ مساوی فاکتوریل اینجا را اینپوت نمیخوایم بزنیم، میزنیم چون مثلا 4 رو میزنیم که ساده باشه. بعد میگیم که str ایگرگ خب میگیم که دیباگش کن، رانش نکن، دیباگ کن خط به خط بیارش. تو مرحله اول بخوایم بریم چیز کنم، من اینجا یه حالت ساختار رو اینو جز کدامون چیز بذارم، خب بگیم حالا رانش کنم. تو مرحله اول اینجا x چیه؟ x مساوی با x مساوی با 4. در نهایت فکت من x مساوی 4. بعد میایم اینجا تو فانکشن x مساوی 0 نیست دیگه، پس میایم اینجا دوباره در واقع میگیم x ضرب در فاکتوریل x منهای، یعنی فاکتوریل 3 رو بیا حساب کن. x مساوی 3 رو میگیم این یه خط برو و دوباره میاد در واقع تو این فانکشن. حالا x دفعه 3 باز دوباره 3 منهای 1 2 دوباره میاد تو فانکشن رو کال میکنه. دوباره آیا مساوی 0 هست؟ نه، باز دوباره میاد اینجا. بعد اینجا x دوباره 2 اگه دقت کنید دیگه. بعد دوباره باز میاد اینجا 2 منهای 1 میشه 1 میاد اینجا. دوباره 1 منهای 1 میشه 0. بعد در نهایت ریترن میکنه و میاد فاکتوریل 4 رو اینجا چاپ کنه. در واقع میاد برای اینکه فاکتوریل 4 رو حساب بکنه میره فاکتوریل 3 رو حساب میکنه. برای اینکه فاکتوریل 3 رو حساب بکنه میاد فاکتوریل در واقع 2 رو حساب میکنه. یک و 0 و در نهایت چی میشه؟ 0 رو حساب میکنه اینجا میشه 1 میاد اینجا 1 رو ضرب در چی میکنه؟ خود x در واقع مقدار داشته دیگه 1 بوده، 1 رو ضرب در 1 میکنه میذاره اینجا و 2 ضرب در 1 میاد اینجا مقدارش 2 ریترن میکنه. 2 ضرب در 3 6 6 ضرب در 4 24 در نهایت 24 رو اینجا میذاره و پرینت میکنه. بریم سراغ تمرین بعدی. در واقع چیزی که سوال از ما میخواد میگه یه آرایل رو
تولید بکنید، دیکشنری رو تولید بکنید که کلیدش خود عدد باشه و ولیوش در واقع توان دوش باشه، یعنی یک ضرب در یک، دو ضرب در دو، سه ضرب در سه، چهار، یعنی همین چیز رو از ما اصلاحش کنیم که ارور نده و میبینیم که دقیقا هم خروجی رو ما دادن. اینو مثلا بکنیمش 12، دقیقا تو 12 اینجا 10 میشه 100، 11 میشه 121، 12 ضرب در 12 میشه 144. بعد بریم سراغ تمرین بعدی. یکی از سایت دیگه هم که مثلا پیدا کردم برای چیز در واقع اینه که پرکتیس پایتون، مثلا فیبوناچی که گفتم و میتونیش کار بکنید. نمیدونم اینجا تمریناشو ببینید، این ور حلاش هست. استرینگ لیست یه استرینگ میده، میگه که کاراکتراش رو در واقع بیایم که نشون بدیم. سولوشنش هم بیارم. یه مثال خیلی ساده است که کاراکترهای در واقع یه ورد تریس میکنه. پالیندرم چی میشه؟ پالیندرم میشه متقارن است یا نه. برای اینکه بخوام این متقارنه یا نه میایم در واقع کاراکتر اولش با کاراکتر قرینش باید مقایسه بکنیم. بعد ریورس کنیم. خب بیایم اینجا تستش بکنیم. خب میاد یه اسم مثل این میاد، یه قرینه هست و کامل میاد چک میکنه. الان یه بیایم کدش با هم ببینیم چیکار کرده. کاری که اومده کرده گفته که در واقع یه فانکشن نوشته ریورس کرده هر اسمی که بهش بدیم. بعد ریورسش با خودش مقایسه میکنه. اینجا اگه برابر بود میتونم میگه قرینه است دیگه. این میشه ساده برای اینکه مقایسه کنیم که اسم قرینه هست یا نه. برای این معکوس کردنش، یعنی مثلا اگه اماد رو داشته باشیم قرینش میشه DAM، یه همچین چیزی میشه DAME. و وقتی این با این برابر نیست خب قاعدتا میره تو elsش و میگه it's not palindrome به این شکل. این هم یه حالا اگزامپل چیزی که بخوایم تمرین کنیم و در کار کنیم تو همین اسکوپ هم میگه. این تمرین رو انجام بدیم. بیایم ببینیم که بیایم اینجا اصلاحش بکنیم. ریورس ما قبلا تعریف کردیم. اینجا بهتره که بیایم ریورس سینتکس چند بذار بریم توی فایل دیگه.
ریورس اومده. ریورس چی بود اینجا؟ ریورس رو نداره. بذار شاید این سینتکسش اینجا این اشتباه گذاشته. اینجا اومده یه آی و صفر گذاشته، بعد یه اینی هم گذاشته به عنوان مقصد که اینجا 100 گذاشته. آی تا وقتی کوچیکتر از n این وایل ادامه داشته باشه. به ازای هر گام داره آی رو به علاوه 1 میکنه میره جلو. اینجا اصلا میتونست آی مساوی جی نظر به نظرم بد سلیقه‌ای کرده این کار کرده. اومده آیو حالا هر پله 1 2 3 4 گذاشته تو جی و جی رو گذاشته گفته آیا بخش پذیر به 7 هست. این یعنی باقی مانده جی به 7 مساوی 0 یعنی بخش پذیر به 9 دیگیلد کن. یعنی هم مثل ریترن ییلد جی رو در واقع داره برمیگردونه که این هم در واقع مثل ریترن فانکشن هست دیگه. خب مثلا کد بعدی بیایم اینو بریم درست هم سولوشنش رو در واقع پرابلم رو نخونیم بیایم ترس کنیم ببینیم چی میشه. اینجوری میشه. این راه این بود برای اینکه تو محیط ترمینال از چیز آدم ورودی بگیره و اینجا تو محیط در اون نوت بوک به درد چیزمون نمیخوره. راه این پوتمون هم مثلا کنم عدد باید باشه دیگه. ببینیم که چی میگه. نه استرینگ میخواد حتما. به اینجا که رسیده اینت موومنت چیه با اسپیس جدا بکنه اسپلیت بکنه. بیشتر از یکی باید باشه. steps موومنت یک موومنت اولش این قاعدتا دایرکشن رو میگیره که اومده آپ و دان و فلان گرفت قبول بس باید اینجوری بگیره و هر کدومشون کدوم سمت بره. مثلا میگیم اینو باید اینت بدیم چون وقتی اسپلیت استرینگ بکنی با اسپیس جدا میشه درسته. این اسپیس اینجا خونه اول آرایه میشه خونه دوم یعنی خونه صفر خونه یک. صفرش رو میخواد دایرکشن باشه که اینجا مقایسه آپ و دان و لفت بکنه. بعد استپش چیه؟ اینت میخواد باشه یعنی عدد اینجوری میخواد باشه که تبدیلش کنه به اینت و در نهایت بره به اون سمت. حالا ببینیم چیکار میکنه. یا اینجا بکنیم چیزی ورودیشو گفته دیگه در اون ورودیش ببینیم چی گفته اینجوری میاد میده دیگه این اصول پروگرام گفته 5 قدم برو جلو 3 قدم بیا پایین 3 قدم برو چپ
2 قدم برو راست. در واقع اگه بخوام حساب کنیم اینجا این میخواد مسافت رو به دست بیاره دیگه، یعنی یه همچین ساختاری مثلا یه 5 قدم، 1 2 3 4 5 قدم برو بالا، بعد 3 قدم بیا این بیاد بالا، این 5 تا 1 2 3 4 5، بعد میگه 3 تا بیا پایین، بعد گفته 3 تا برو چپ، بعد گفته 2 تا بیا راست. از نقطه شروعمون تا نقطه پایانمون اینجاست دیگه. یعنی خواهد این قرمزه رو فکر کنم حساب کنه. بعد حالا تاپرز چجوری میخواد بگیره؟ درست رباته میخواد در واقع از نقطه 0 و 0 بره، حالا آپ و داون و رایت و لفت میتونه بره، و گفته نامبری که بعد از دایرکشن میاد تعداد قدماشه، و گفته که پوزیشنش رو حساب کنه دیگه. و پوزیشن اولیش هم اگه دقت کنیم اینجا پوزیشن نقطه 0 و 0، یعنی x و y 0. اگر موومنتاش اینا بود، چیزی که عنوان ورودی میدیم دایرکشن استپش اومده به دست آورده. گفته اگه آپ بوده خونه صفرش رو مثبت، یعنی این محور ایگرگشه، این محور ایکسشه که طول و عرض میشه، که اگه دقت کنید این دوتا ایف مربوط به خونه صفرم، این دوتا چیز مربوط به خونه یکم. توی این دوتایی بخوایم بررسی بکنیم گفته آپو اگه آب بود خونه صفرم رو تعداد قدم رو زیاد کن، اگه دان بود یعنی بیا پایین دیگه منفی کن، اگرم لفت و رایت بود خونه یکم یعنی این دومیه در محور ایکسشون رو در واقع جا به جا کن، لفت و رایت بشه که این شکلی میشه. و در نهایت هم برای اینکه ما بخوایم فاصله رو به دست بیاریم یه فرمول ریاضی داره دیگه که در واقع جذر چیز میشه، در واقع فیثاغورس دیگه. این فاصله محور ایکسشه به توان 2 به علاوه فاصله محور ایگرگشه به توان 2، این ضرب در 2 یاد بشه چیز بود دیگه، توان بود، به توان 2 بوده و فرمولش اینجا میاره. حالا اول جذر میگیره میشه 2 خورده ای، دقت کنید اینجا 2 خورده میشه، یه مستطیلی به طول 2 داریم یه به عرض 1 داریم که این قطرش میشه 2 خورده ای به لحاظ فیثاغورس بخوایم بریم از این فاصله قرمز رو بخوایم حساب کنیم دیگه. این راند میکنه 2 خورده ای رو تبدیل به 2 میکنه، اینتیجرش میکنه و در نهایت پرینتش میخواد بکنه. حالا ورودی میکنه اینجا
سینتکسش عوض شده. بیایم اینجا ببینیم که پایتون جدیدن چی داره میگیره. با اینپوتی چیزی شده حتما دیگه. خب ما اینجا منتظر ورودی ما هم میگیم که تاپ 12 بعد میگیم left 5 بعد در نهایت یه اینتر خالی میزنیم درست یه همچین چیزی. حالا دوباره رانش کنیم میام کد چیزشو میزنیم. الان این گفته که این ورودی ها این خروجی ها رو میگیره دیگه. گفته که اینا رو دادیم در نهایت 2 داده. اینا کپی میکنیم تو پروژه ببینیم چی میشه. 5 تا برو بالا بعد 3 تا بیا پایین بعد 3 تا برو چپ 2 تا هم برو راست. بعد در نهایتش یه اینتر میزنیم میاد اینجا. البته اصلا بریک پوینت گذاشتم که مقادیرش رو قبل محاسبه بخونیم خودمون یه حساب کتاب بکنیم. این شده پوزیشنمون بر اساس این ایفایی که در واقع رفتیم. پوزیشنمون x و y اون شده 2 و منهای 1. یعنی ما یه مستطیلی داریم به طول 2 و عرض 1. منفی و مثبتش برام مهم نیست، طولا برامون مهمه. میایم اینجا همین فرمول از خودم دونه دونه میریم. اینجا یه واچ اضافه میکنم. میتونم اینجا در واقع بیام تیکه تیکه اینو از خودم اینجا تو واچ هم اضافه کنم. بعد اینو میام اضافه میکنم. الان این 1 به توان 2 شده 1 حالا چه منفی چه مثبت. 2 هم شده 4. در واقع این تیکه تیکه دارم حساب کردیم دیگه. اینو ده. حالا بعد اینو به علاوه این کنیم. بیایم بگیم که mass.sqrt در واقع میگیم که 1 به علاوه 4 که میشه 5. رادیکال 5 میشه 2 خورده دیگه. در واقع میشه 2-23 و الی آخر. بعد میاد تو مرحله بعدی راندش میکنه. ما میگیم 2-23 حالا هر چیزی که میشه 2 و در نهایت تبدیلش رو به اینت و پرینتش میکنه. تمام. اینم میزنیم پرینت میکنه و خروجی 2 رو ما میده و چیزی تو مسئله برام گفته یه چیز درستی بوده.